سلام به روی مثل ماهتون و امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. شکر برای خداوندم که یک روز دیگه به ما فرصت داد. من الهام داوودی هستم و امروز مجدداً خدمت شما هستم با خوندن کتاب زندگی عاشق توست اثر لوئیس هی و رابرت هولدن و مترجم های این کتاب آقای محمود پورآزاد و خانم زهرا حسینی هستند. بریم فصل دوم کتاب رو با هم بخونیم. فصل دوم، زندگی خود را تایید کنید. آنچه امروز هستیم از افکار دیروز نشأت میگیرد و افکار امروزمان زندگی فردای ما را میسازد. بچه‌های من، بو و کریستوفر، عاشق لوئیس هستند و میدانم که لوئیس نیز همین احساس را نسبت به آنها دارد. وقتی با هم هستند تماشای آنها جالب است. لوئیس شیفتگی کودکانه ندارد. قلقلک نمی دهد، با آنها بازی نمی کند. با بو که 6 سال دارد مانند یک دختر بزرگ یا یک دختر خوب رفتار نمی کند، بلکه با او مثل یک دختر واقعی برخورد می کند. کریستوفر هم که 3 ساله است یک پسر واقعی است و لوئیس نیز اصلاً پیر و سال خورده نیست. رفتار آنها با یکدیگر مرا به یاد مری پاپینز با جان و میشل می اندازد. اولین باری که کریستوفر لوئیس را دید به سرعت به سمت او دوید و فریاد زد: می شود دندانهایم را ببینی؟ لوئیس با شنیدن این پیشنهاد مکسی کرد و گفت بله حتما. سپس کریستوفر به بالا نگاه کرد و لبخند گشوده‌ای زد. لوئیس گفت متشکرم. کریستوفر گفت خوب است. او قبلا این کار را با هیچ کس نکرده بود و بعد از آن هم این کار را تکرار نکرده است. بعدها من از لوئیس درباره اهمیت دندانها پرسیدم. با خونسردی پاسخ داد دندانها نشانگر تصمیم گیری های خوب هستند. او به زبان ساده به من می گفت که ذهن خوبی دارد و قادر است تصمیمات خوبی بگیرد. اولین باری که ما به خانه لوئیس رفتیم او به بو چیزهایی نشان داد. اولین چیزی که نشان داد میز ناهارخوری گردی بود که روی آن تصویری نقاشی کرده بود که شبیه کیهان با سیاره‌ها و ستاره‌ها بود. بو به من گفت پدر دوست دارم روی میز آشپزخانه نقاشی بکشم. سپس لوئیس یک نقاشی روغنی از یک اسب آبی را به او نشان داد که داشت روی آن کار میکرد. اسم این نقاشی اسلوالد زومبا میرقصد بود. لوئیس گفت اسلوالد یک اسب آبی شاد است. افکار او همیشه شادی بخش است چون میداند که ذهن خلاقی دارد. در باغ لوئیس به بو نشان داد که چطور ریشه هویج و چغندر را از زمین بیرون بکشد. آنها کلم و نخود سبز نیز چیدند. اکنون ما باغچه‌ای از سبزیجات در خانه داریم. اولین دستبندی که بو درست کرد به لوئیس هدیه داد. او مهره‌های شیشه‌ای و سرامیکی را خودش انتخاب کرد و از اینکه قرار بود این دستبند را به لوئیس هدیه کند بسیار هیجان زده بود. لوئیس هر از گاهی به من ایمیل میزند و میگوید به بو بگو که امروز دستبند او را دستم کردم. یکی از ایمیل های جالبی که از لوئیس دریافت کردم چند روز پس از یک مهمانی خانوادگی بود. او نوشته بود به کریستوفر بگو من هنوز دستخط او را روی پنجره اتاقم دارم. یک روز آن را تمیز خواهم کرد ولی نه حالا. برگردیم به خانه در لندن. یکی از مراسم صبحگاهی ما خواندن عبارات تأکیدی روزانه از تقویم من میتوانم نوشته لوئیس است. بو دوست دارد اول صبح و نیز قبل از خواب داستان بخواند. 2 تا از کتاب‌های کتابخانه‌اش از کتاب‌های کودکانه لوئیس هی است. یکی به نام من فکر می‌کنم پس هستم که به بچه‌ها درباره قدرت عبارات تأکیدی آموزش می‌دهد و دیگری ماجراهای لویی که مجموعی از داستان‌هایی است که در داشتن اعتماد به نفس و خلاقیت به کودکان کمک می‌کند. لوئیس می‌گوید لویی دختری است که من دوست داشتم. وقتی بزرگ می‌شدم آنگونه بودم. او می‌داند که دوست داشتنی است و زندگی عاشق اوست. لویی و بو هم همسن هستند. هر دو موهای بلوند دارند و هر دو یک برادر کوچک دارند.
گاهی میترسند، گاهی آزرده میشوند و زندگی به آنها میآموزد که چگونه به ندای قلب خود گوش کنند و با شجاعت زندگی کنند. قطعه‌ای در شعرهای لوئیس هست که میگوید میتوانی هرچه میخواهی باشی، میتوانی هر کاری میخواهی بکنی، میتوانی هرچه میخواهی باشی، زندگی تو را یاری میکند. روزی من و بو درباره لوئیس صحبت میکردیم و بو سوالات زیادی پرسید. من از او پرسیدم چرا اینقدر لوئیس را دوست داری؟ بو چند لحظه فکر کرد و با لبخند گفت طرز فکر او را دوست دارم. هوش درخشان شما. لوئیس میگوید من دبیرستانی بودم که ترک تحصیل کردم. به من میگفتند که باهوش نیستی و خودم نیز همین را به خودم میگفتم. از او میپرسم تجربه خود را از مدرسه چگونه توصیف میکنی؟ وحشتناک. خیلی خجالتی بودم. احساس امنیت نداشتم و هیچ کس با من دوست نبود. چرا؟ پدر و مادرم برای پول مشاجره داشتند. من لباسهای کهنه می پوشیدم. ناپدریم موهایم را بسیار بد کوتاه کرده بود. مجبور بودم سیر خام بخورم تا میکروب ها را از من دور کند که این کار بچه ها را نیز از من دور نگاه می داشت. با معلم هایت چطور پیش می رفتی؟ طرز فکر آنها با من متفاوت بود. هدف از مدرسه رفتن چیست؟ تجربه های من از مدرسه مبهم بود. معلم های پیر ترسناک، درس های هراس‌انگیز، جبر، تنبیه بدنی، زنگ تفریح کوتاه و برای نهار همیشه دسر. دسر دیگر چیست؟ واقعا غذاست؟ در گزارش مدرسه من نوشته شده بود که من پسر با ادبی هستم که استعداد زیادی دارم. استعداد چه چیزی؟ هرگز نفهمیدم. یادم میآید روزی برای خلاق نبودن سخت سرزنش شدم. معلم فریاد زد هولدن، خلاقیت داشته باش، و این آسیبی جدی به من زد. لوئیس محکم گفت نمیتوانستم لحظه‌ای برای ترک مدرسه درنگ کنم. میگویم تو مرا غافلگیر کردی. تو الگوی من به عنوان یک یادگیرنده همیشگی هستی که همواره فکرش برای یاد گرفتن چیزهای جدید باز است. میگوید نفهمیدم که چرا باید تاریخ جنگ ها، انقلاب صنعتی و تاریخچه سیاسی را یاد بگیرم. با امتحان ها چه میکردید؟ در بیشتر آنها ناکام میشدم. یک برنامه درسی بدون روح. این چیزی است که من تحصیلاتم را آنگونه توصیف میکنم. برنامه آموزشی بر اساس تعریف محدودی از هوش و استعداد بود. به نوعی تمرین هوش بود. ما روی هوش مغزمان متمرکز بودیم. منطق و دانش می‌خواندیم. نکته‌ها و اعداد و ارقام را حفظ کرده و بازگو می‌کردیم. به استعداد درونی و یافتن ندای درون توجه کمی می‌شد. من هم مثل لوئیس زیاد اهل درس و مدرسه نبودم. تحصیلات فقط نقطه ضعف‌هایم را نشان داد و نقاط قوت مرا پنهان کرد. زیگموند فروید میگوید چه تفاوت دردناکی بین هوش درخشان یک کودک و ذهنیت ضعیف یک فرد بزرگسال وجود دارد. هر یک از ما با یک هوش درخشان به دنیا آمده ایم. این هوش در دی ان ای ماست تا یاد بگیریم و رشد کنیم. مطالعات روانشناسی نشان میدهد که کودکان از حدود 3 سالگی روزانه 400 سوال میپرسند. هر پدر و مادری این مطلب را تایید میکنند. کودکان عشق به فراگیری دارند و این عشق از محیط بیرون اونها یا تغذیه می شود یا مورد نکوهش قرار می گیرد. پسران و دختران برای تغذیه این عشق به فراگیری که در آنها نهادینه شده نیاز دارند. لوئیس یادآور می شود که وقتی جوان بودم عاشق نقاشی کشیدن بودم و میزم را همیشه تمیز و مرتب می کردم. ساعتها و ساعتها مطالعه می کردم. به ویژه داستانهای شگفت‌انگیز و باور نکردنی را دوست داشتم. در خیالم جایی امن و فوق‌العاده را تصور می کردم. وقتی وارد مقاطع بالاتر تحصیلی شدم تا روانشناسی و فلسفه را کسب کنم، دوباره عشق به یادگیری را در خودم یافتم. من از یک دانش آموز رده C در مدرسه تبدیل شدم به یک دانش آموز رده A که امتحانش را با تفاوت آشکاری پشت سر می‌گذارد.
این اتفاق چگونه رخ داد؟ تفاوت این بود که اکنون من می توانستم رشته‌ام را انتخاب کنم. سرانجام به فراگیری چیزی پرداختم که به آن علاقه‌مند بودم. یادگیری من فقط به منظور درآمد آینده یا انجام یک وظیفه نبود. من عشق و دلبستگیم را دنبال می کردم و ندای درونم را شنیدم. ساکن شدن در لایتناهی. من و لوئیس در خانه او در حال خوردن شام هستیم. میز شام یک میز بزرگ گرد است که روی آن یک آسمان پر از کهکشان و ستاره نقاشی شده است. ما درباره اینکه جهان چگونه آنطور که به نظر میرسد فیزیکی نیست، بلکه در واقع حالتی از ذهن است، صحبت میکنیم. من خودکاری در دست دارم و ما در حال تنظیم یک برنامه درسی هستیم که تصور میکنیم وقتی کودک بودیم دوست داشتیم آنها را در کلاس آموزش ببینیم. تا الان این کلاس ها عبارتند از پذیرش خود، عشق، مدیتیشن، تغذیه، شادی واقعی، بخشش و خلاقیت. من میپرسم تصور کن روی این سیاره تنها یک کلاس را میتوانی برای همه بچه‌ها آموزش دهی. آن کلاس چیست؟ لوئیس پاسخ داد شگفت‌انگیز است. چند لحظه همه امکانات را میسنجد. در حالی که آمادگیش را برای پاسخ به سوال حس میکنم از او میپرسم که این کلاس را چه مینامد؟ او با لبخندی گشاده میگوید کلاسی را درباره دوست داشتن خود آموزش میدادم. میپرسم و چگونه این کلاس را شروع میکردی؟ با خونسردی پاسخ میدهد البته با کار با آینه و همه معلمان و والدین هم باید شرکت میکردند. در این کلاس چه تدریس میکردی؟ با نگاه کردن به آینه و عبارت تأکیدی زندگی عاشق توست شروع میکردیم. و من برای تأکید بر مفهوم آن تکرار میکنم زندگی عاشق توست. او میگوید سپس به آینه هایمان میگفتیم من تو را دوست دارم، من واقعا تو را دوست دارم. من تکرار میکنم من تو را دوست دارم، من واقعا تو را دوست دارم. او میگوید همچنین میگفتیم ذهن من بسیار خلاق است و امروز افکار شادی بخش و عاشقانه را انتخاب میکنم. میگویم زیباست. لوئیس ادامه میدهد وقتی عاشق خود باشیم و خود را دوست بداریم طبیعتاً افکارمان نیز زیبا خواهد شد. اکثر افکاری که به ذهن ما راه می‌یابند افکار واقعی ما نیستند. در اصل مجموعی از قضاوت‌ها، انتقادها و تردیدها و تفسیرهایی که در طول مسیر برداشت کرده ایم هستند. منشأ این به اصطلاح افکار ضمیر حقیقی خود غیر شرطی ما نیست، بلکه از خویشتنی می آید که ترس بنیادی را باور دارد. یعنی من دوست داشتنی نیستم. این ترس فطری نیست بلکه اکتسابی است و ریشه تمام ترس‌ها و نگرانی‌های ما در آن است. لوئیس میگوید کودکان خود را سرزنش نمی کنند. درست است. نوزادی را تصور کنید که چین و شکنهایش را دوست نداشته باشد. نوزادان احساس بیکفایتی نمی کنند. به نظر نمی رسد که درباره خود قضاوت کنند یا اینکه فکر کنند. به اندازه کافی خوب نیستند یا هوش کافی ندارند یا به اندازه کافی موفق نیستند. کودکان کینه نگاه نمی دارند. برعکس حیرت آور است که می بینیم چقدر سریع اشکهایشان را پاک می کنند و به راحتی همه چیز را رها می کنند. کودکان بدبین نیستند. آنها از آینده قطع امید نمی کنند. هنوز با ضمیر نخستین خود همراهند و میلیاردها امکان برای رشد در دسترس آنهاست. خرد الهی شما منعکس کننده این حقیقت بنیادی است که من دوست داشتنی هستم. این یک خودآگاهی از عشق است، یک هوش درخشان عاری از نگرشی که بازتاب دهنده ترس اصلی ماست. یعنی من دوست داشتنی نیستم. میشل نیل نویسنده است که برای من و لوئیس بسیار محترم و دوست داشتنی است. میشل به دیگران یاد میدهد چگونه فکر کنند. او میگوید
در تمام لحظات شما یا با افکارتان هستید یا عاشق هستید. به عبارت دیگر شما یا غرق در جزم‌اندیشی نفس هستید یا در آگاهی مطلق از خویشتن راستینتان به سر میبرید. لوئیس میگوید این کلمه است که آن را از یکی از معلم‌هایم به نام اریک پک یاد گرفتم. وقتی که در اواسط 40 سالگی بودم، اریک را در کلیسای علوم مذهبی در نیویورک ملاقات کردم. تازه طلاق گرفته بودم. حس می‌کردم که دوست داشتنی نیستم و زندگی مرا دوست ندارد. اریک به من آموخت که اگر فکرم را تغییر دهم می‌توانم زندگیم را نیز تغییر دهم. هرگاه با محدودیتی روبرو می‌شوی، قضاوت، انتقاد، ترس یا یک تردید، قلب خود را به روی همه محبت‌های خرد الهی خویش باز کن. شما خرد الهی خود را چگونه توصیف می‌کنید؟ پژوهش زیبایی وجود دارد که من آن را در یکی از برنامه‌هایم به نام دوست داشتنی بودن آموزش می‌دهم. اگر مایلید آن را امتحان کنید. تمام چیزی که به آن نیاز دارید یک مکان آرام و ساکت است. مانند زمانی که مدیتیشن تمرین می‌کنید. بدن خود را در حالت آرام و راحتی قرار دهید. دست خود را روی قلبتان بگذارید و اجازه دهید افکارتان آرام شود. سپس از خودتان این سوال را بپرسید: وقتی درباره خودم قضاوت نمی‌کنم، چه اتفاقی برایم می‌افتد؟ به مدت 15 دقیقه این سوال را هر 1 دقیقه یک بار تکرار کنید. با این تمرین یقیناً آگاهی عاشقانه‌ای از خرد الهی خود را تجربه خواهید کرد. در یکی از سمینارهای اخیر دوست داشتنی بودن، این پژوهش را در قسمتی از اتاق برای یکی از دانشجوهایم به نام آماندا انجام دادم. اولین پاسخ او به سوال وقتی که درباره خودم قضاوت نمی کنم چه اتفاقی برایم می افتد این بود: فکر نمی کنم زمانی باشد که خودم را بدون قضاوت ببینم. وقتی که حقیقت بنیادی من دوست داشتنی هستم را فراموش می کنیم، این گونه می شود و چنین تفکری بدیهی است. سرانجام آماندا راه خود را پیدا کرد. در پایان تمرین همانطور که خودش گفت در شادی و شعف بود. او به گروه این توضیح را داد که فکر نمی کردم بتوانم این حس خوب را به خودم بدهم. پیشنهاد من به شما این است که این پرسش را با یک تمرین ساده دنبال کنید. به این صورت که جمله زیرا 5 بار کامل کنید. وقتی که خودم را کمتر قضاوت می کنم، یکی از اتفاقات خوبی که برایم رخ می دهد این است که نقطه چین. پس 5 بار این جمله را کامل کنید. وقتی که خودم را کمتر قضاوت می کنم، یکی از اتفاقات خوبی که رخ می دهد این است که جملات خود را ویرایش نکنید و درباره پاسخهایتان قضاوت نکنید. بگذارید خویشتن راستین با شما هم حرف بزند. به خود اجازه دهید که در لایتناهی ساکن باشید و بگذارید حقیقت اصلی این که شما کیستید به شما الهام شود و شما را هدایت کند. آسیب دیدن از خودانگاره. یکی از بهترین کلاس هایی که تاکنون شرکت کردم اولین سال دانشکده در شهر بیرمنگام سیتی بود. موضوع جلسه درمانشناختی بود که دکتر اندرسون سخنران مهمان آن را اداره می‌کرد. عنوان سخنرانی انگیزه همه را برانگیخته بود. آیا شما واقعاً حقیقتاً و به راستی بر این باورید که یک لاستیک کمباد می‌تواند موجب سردرد شما شود؟ دکتر اندرسون از نظر فیزیکی شبیه به دیک ون رایچ بازیگر بود. سرشار از شادی بود و از همان ابتدا از او خوشمان آمد. دکتر اندرسون خلاصه‌وار تاریخچه روانشناسی شناختی را بیان کرد. او به آرون پگ و آلبرت الیس پیشگامان این حوزه اشاره کرد و درباره پیشرفت اخیر رفتار درمانشناختی سخن گفت. اگرچه او مصر بود که روانشناسی شناختی علم جدیدی نیست. همانطور که کتاب کوچکی را در دست خود تکان میداد گفت: بگذارید یکی از بنیانگذاران اصلی روانشناسی شناختی را به شما معرفی کنم. او به ما گفت کتابی که در دست دارد حاوی حکمتی 1000 ساله است.
همینطور که صفحات مربوط به مقدمه را ورق میزد گفت مایلم خط اول این کتاب قدرتمند را برای شما بخوانم. چیزی که دکتر اندرسون برای ما قرائت کرد این بود: آنچه که امروز هستیم از افکار دیروزمان می آید و افکار کنونی ما زندگی فردایمان را خواهد ساخت. زندگی ما خلق شده ذهنیت ماست. دکتر اندرسون نگاهش را از کتاب برداشت و دستهایش را به سمت ما باز کرد، مانند یک راهنمای سمفونی که در پایان کنسرت مورد تشویق قرار می گیرد. شادمانی از او می بارید. گویی با رفتارش به ما می گفت بنگرید، من راز خلقت را برایتان برملا ساختم. دکتر اندرسون آنقدر ما را جذب خود کرده بود که هیچ یک از دانشجویان دست به تشویق نبردند. کتابی که در دست داشت دامپامدا نام داشت که مجموعه اشعاری است در فضیلت بیداری درون. دکتر اندرسون گفت اگر شما واقعاً بر این باورید که یک لاستیک کمبات میتواند موجب سردرد شما شود، دستانتان را بالا ببرید. همه دستها بالا رفت. او قاطعانه گفت پاسخ غلط و ما با اعتراض گفتیم بله میتواند باعث سردرد شود. پرسید چگونه؟ تنها راهی که یک لاستیک کمبات میتواند باعث سردرد بشود این است که از جای خود بیرون بپرد، به یک درخت برخورد کرده و به سمت سر شما پرتاب شود. ما حرف او را تصدیق کردیم. یکی از دانشجویان که چگونگی این اتفاق را زیاد دوست نداشت گفت چقدر ناراحت کننده. دکتر اندرسون گفت اگه واقعاً یک سخنرانی میتواند شما را ناراحت کند، دست خود را بالا ببرید. جهان را چگونه توصیف میکنید؟ این سوالی بود که دکتر اندرسون مطرح کرد. اگر بتوانید روی تجربه هایی که تاکنون داشته اید یک ذره بین قرار دهید، میبینید که آن تجربه از یک سری شرایط و اندیشه که شما نسبت به آن شرایط داشتید تشکیل شده است. زندگی تشکیل شده است از رویدادها و اندیشه شما نسبت به آن رویدادها. لوئیس میگوید وقتی که تشخیص داده شد که من سرطان دارم، اولین چیزی که باید درمان میکردم اندیشه و افکار من نسبت به سرطان بود. ابتدا باید اندیشه‌ام را شفا میدادم. آنگاه میتوانستم با شجاعت خرد و عشق سرطان را درمان کنم. این افکار شماست که ارزشمند است. تجربه و توصیف شما از این جهان منحصر به خودتان است، چون فقط شما افکارتان را تجربه میکنید. به همین دلیل است که دو نفر در یک شرایط یکسان به دو روش مختلف عمل میکنند. در اینجا مثال خوبی دارم. همین اواخر که در سندیگو با لوئیس ملاقات داشتم، بعد از دیدارمان با پرواز هواپیمای بریتانیایی عازم لندن شدیم که پرواز به مدت 90 دقیقه بیوقفه با تلاطم همراه بود. همه ما این تلاطم را تجربه کردیم، اما این تجربه برای همه یکسان نبود. یکی از خانم‌ها بارها و بارها فریاد زد من نمیخواهم بمیرم. مجبور بود که با دارو آرام شود. چند صندلی آن طرفتر دو پسر جوان بودند که هر بار هواپیما دچار چاله هوایی میشد بلند قهقه میزدند. اونها بسیار خوش میگذراندند و نیز مردی که با چشمان بسته نشسته بود و نفس عمیق میکشید و این عبارات تأکیدی را به خودش میگفت: زندگی ما رو دوست داره و همه چیز خوب است. اندیشه واقعیت نیست. به همراه دخترم بو در راه مدرسه هستیم. طول مسیر مدرسه حدوداً 30 دقیقه است که البته بستگی به ترافیک دارد. در طول راه خیلی با هم گپ میزنیم. بو مدرسه‌اش رو خیلی دوست دارد، اما خوابیدن برایش سخت است. روزی به من گفت پدر، میدانم این فقط یک فکر است و واقعیت ندارد. من در پاسخ گفتم با این افکار مهربان باش و بگذار که آنها بدانند تو خوب هستی. بو مدتی ساکت بود و سپس این سوال را پرسید، یکی از تقریباً 400 سوالی که هر روز میپرسد. یک فکر از چه چیزی ساخته شده است؟ چه سوال مهمی.
وقتی که به این باور میرسیم که افکار فقط تعبیر و تفسیری از واقعیت هستند، نه خود واقعیت، جهانی متفاوت با تجربه ما از زندگی خلق می شود. شما می توانید افکارتان را انتخاب کنید. یک روز من و لوئیس برای قدم زدن بیرون رفتیم. در یک مسیر باغ وحشی که نزدیک خانه‌اش بود به راه افتادیم. درخت‌های بزرگ اوکالیپتوس بر سر ما سایه افکنده بودند. اصلا موضوع صحبت ما این بود که شما می توانید افکارتان را انتخاب کنید. من از لوئیس پرسیدم از این اصل دقیقاً چه عایدمان می شود؟ این اصل به چه معناست؟ او گفت این اصل به این معناست که افکار هیچ قدرتی ندارند مگر قدرتی که شما به آنها بدهید. افکار فقط بیانگر مدل تفسیر ما هستند که تنها در صورتی بزرگ و پرقدرت می شوند که با آنها همزاد پنداری کنید. لوئیس ادامه داد تنها شما صاحب افکار خود هستید و می توانید انتخاب کنید که افکارتان درست است یا نه. یکی از اصول لوئیس که من علاقه زیادی به آن دارم این است که تنها چیزی که همواره با آن سر و کار داریم یک اندیشه است و اندیشه را می توان تغییر داد. اکثر اوقات زمانی که درد داریم به این دلیل است که نسبت به اندیشه‌ای که درباره چیزی داریم واکنش نشان می‌دهیم. این درد زاییده ذهن ماست. علامت این است که ما در واقع از نگرشمان رنج میبریم. دوباره این درد زاییده ذهنیت ماست. علامت این است که ما در واقع از نگرشمان رنج میبریم. راه بیرون رفتن این رنج این است که با ضمیر خودت دوست شوید و به خودتان یادآور شوید که شما صاحب افکارتان هستید. شادی تنها یک فکر آن طرفتر است. به عنوان مثال وقتی که پسر 3 ساله شما برای اینکه نگاهی به چهره شما در آینده بکند کلید اتومبیل را از روی میز توالت می اندازد، شما می توانید عصبانی شوید یا فکر بهتری را انتخاب کنید. وقتی که دختر 6 ساله شما از شما میخواد که پیراهن عروسی مادرش را بپوشد، می توانید حساسیت به خرج دهید و بگویید نه، یا می توانید یک فرصت فوق‌العاده برای گرفتن یک عکسی خاص انتخاب کنید. وقتی که همسر شما نوشیدنی برادوی محبوب شما را داخل سس اسپاگتی میریزد، می توانید گله و شکایت کنید یا اینکه صلح و آرامش را انتخاب کنید. وقتی که کامپیوتر شما در وسط نوشتن فصلی از یک کتاب خراب می شود، می توانید از روی عصبانیت کفر بگویید و یا اینکه از کسی راهنمایی و کمک بخواهید. وقتی که چیزی خوب پیش نمی رود، می توانید با خود فکر کنید که جهان علیه من است یا می توانید به دنبال یک محبت پنهان باشید. قدرت کندوکاو. در حال نوشتن مقاله‌ای برای یک روزنامه ملی بودم. اوضاع خوب پیش نمی رفت. ویراستار یک مقاله 1000 کلمه‌ای را یک روزه از من خواسته بود که البته زمانی معمول بود. بیشتر از 2 ساعت پشت کامپیوتر بودم و هنوز به یک صفحه مانیتور خیره بودم. بیشتر از 1000 کلمه نوشته بودم، اما بر اساس ندای درونم هیچ یک از آنها خوب نبود. این ندا که نوشته های مرا دوست نداشت با من آشنا بود. تون خشمگین و حس سرد و تندی داشت. این ندای منتقد درونم بود. آن روز صبح منتقد درونم به شدت بر نوشتن من حکمرانی می‌کرد. ایده خوبی برای گفتن داشتم اما نمی‌توانستم اولین خط را بنویسم. هر چیزی که می‌نوشتم توسط منتقد درونم نکوهش می‌شد. به این صورت که به اندازه کافی خوب نیست، یا به اندازه کافی جالب نیست، یا به اندازه کافی بدی و تازه نیست. چندین بار سعی کردم خودم را آرام کنم و کمی به خودم استراحت بدم. نفس عمیق، جرعه‌ای قهوه، جملات تأکیدی الهام بخش. اصلاً شانسی نداشتم. آن روز صبح نیمی از وقتم هدر رفت و حس می‌کردم که می‌خواهم موهایم را از ریشه بکنم اگرچه این کار را نکردم. کورسویی از بصیرت و بینش درونیم به من میگفت شغل من به عنوان یک نویسنده به پایان رسیده است.
صدای دیگر در فکرم با من صحبت می کرد. صدای گرم و آرام و رسا به نظر می رسید. مهربان بود. این صدا به من گفت منتقد درونی تو دیگر طنین انگیز نمی شود. نفس زنان گفتم چی؟ واقعا این سخن می تواند درست باشد؟ ظاهرا درست بود. منتقد درونی من، صدایی که آن روز صبح به من یاد میداد که چگونه مقاله‌ام را ننویسم، دیگر طنین انداز نشد. سالها بود که پایبند گوش دادن به منتقد درونیم بودم و هیچ وقت به فکرم نرسید که صلاحیت آن را بررسی کنم. فکر می‌کردم که حقیقت را می‌داند و کارش را بلد است، اما منتقد درونی من هرگز کتابی ننوشته. حتی یک وبلاگ هم ندارد. تعجبی هم نداشت که نمی‌توانست در نوشتن به من کمک کند. وای، احساس کردم موج بزرگی از آرامش تمام بدنم را فرا گرفت. میدانستم که باید نزدیک آن صدای دیگر که این بصیرت حیرت انگیز را برایم روشن ساخته بود بمانم. از صدای مهربان پرسیدم الان باید چیکار کنم؟ اون صدا گفت به منتقد درونی خود بگو آرام باشد و یک روز مرخصی بگیرد. این کاری بود که من کردم و نوشتن را از سر گرفتم. لوئیز میگوید آگاهی اولین مرحله تغییر هر چیزی است. تا زمانی که آگاه نشوید چه میخواهید نمیتوانید تغییری ایجاد کنید. آن روز صبح هنگامی که پشت کامپیوتر نشستم یک آگاهی تازه در خودم پذیرفتم. به خودم اجازه دادم تا ببینم با خود چه میکنم. آن جرقه ناگهانی آگاهی که در تئوری هوش هیجانی لحظه جادویی نامیده می شود کافی بود تا الگوی خود انتقادی را در خود متوقف کنم. هنوز هم اغلب اوقات این منتقد درونی برای نوشته های من نظر می دهد. اما اکنون می دانم باید چه کار کنم. قدردانی از آگاهی جدید. اصل کار من بررسی و کندوکاو است. به مردم آموزش میدم تا با کندوکاو در خود به خودآگاهی بیشتری برسند و در نهایت زندگی شادتری داشته باشند. من قاطعانه بر این باورم که اغلب مردم نیاز به درمان بیشتر ندارند، بلکه نیازمند روشنی و وضوح بیشتری هستند. به عبارت دیگر، ماهیت چیزی که شما هستید خود غیر شرطی شما نیاز به تعمیر و بازسازی ندارد، زیرا شما واقعا در هم شکسته و خراب نشده اید. وقتی که درد دارید به این دلیل است که از مدل تفسیر خود آسیب دیده اید. لوئیز میگوید حتی تنفر از خود فقط یک فکر است و این فکر است که میتوان آن را تغییر داد. خودآگاهی این فرصت را به شما میدهد. چه کسی به شما یاد داده که چگونه فکر کنید؟ من این سوال را در برنامه‌های آموزشی هم میپرسم. بیشتر مردم حتی درباره آن فکر نکردند. در واقع ما تفکر خود را مورد پرسش قرار نمیدهیم. لوئیز میگوید کودکان با تقلید کردن میآموزند. درست است. شما برای اینکه چگونه فکر کنید آموزش دیده اید. شما از یک نفر تقلید کرده اید. حدس بزنید چه کسی؟ میدانید بیشتر ما در سن 5 سالگی ذهنیت خود را درباره خودمان و جهان میسازیم. او در کتاب شفای زندگی نوشته اگر در کودکی آموزش ببینیم که جهان یک مکان ترسناک است، آنگاه هر چیزی که متناسب با این باور بشنویم آن را به عنوان یک حقیقت خواهیم پذیرفت. در مورد غریبه ها اعتماد نکن، در شب بیرون نرو، یا مردم فریبت میدهند نیز همینطور است. از طرف دیگر اگر در اوان کودکی آموزش ببینیم که جهان یک مکان امن است، آنگاه باورهای دیگری خواهیم داشت. به راحتی قبول میکنیم که عشق همه جا است و مردم بسیار مهربان هستند و من همیشه آنچه را که بدان نیاز دارم به دست میآورم. بدون خودآگاهی که به شما این توانایی را میدهد که افکارتان را مورد سوال قرار دهید، نمیتوانید ذهنتان را به روز رسانی کنید. بدترین سناریو این است که شما با یک ذهن دست دوم نشست و برخاست دارید که از والدین یا افراد دیگر به عاریت گرفته اید.
و هنوز در حال استفاده از یک سیستم پردازش قدیمی هستید. چیزی که شما آن را ذهن من می‌خوانید در واقع ذهن شما نیست، بلکه ذهنی تاریخ گذشته است. تا زمانی که با این ذهن سر و کار داشته باشید، زندگی شما پر از الگوهای آشنا خواهد بود و هیچ چیزی تغییر نخواهد کرد. فرقی نمی کند که چقدر سخت کوش باشید. تمرین دیگر پژوهش و کندوکاو پرسیدن این سوال است که چه کسی صاحب افکار من است؟ در اینجا 2 سطح را باید در نظر بگیریم. سطح اول بررسی این سوال است که آیا افکاری که دارید از خودتان است یا متعلق به شخص دیگری است؟ به عنوان مثال، آیا خودانتقادی یک الگوی خانوادگی است؟ آیا خودانتقادی شما بازتاب خودانتقادی مادرتان است یا انتقاد او از شما؟ آیا شما طوری درباره خودتان قضاوت می‌کنید که بازتاب خودانتقادی پدرتان است یا بازتاب چگونی قضاوت او درباره شما؟ آیا فلسفه شما بازتابی از ویژگی‌های خانوادگی شماست؟ بهتر است کسانی را که از آنها تقلید می‌کنید بشناسید. خوب است بدانید که می‌توانید افکارتان را انتخاب کنید. سطح دوم این سوال که چه کسی صاحب افکار من است شما را به مبدأ نزدیک می‌کند. شما در میابید که افکار انعکاس کدام یک است. حقیقت بنیادی: من دوست داشتنی هستم که بازتاب دهنده خویشتن راستین شماست. ترس بنیادی: من دوست داشتنی نیستم که الگوی خود کمبینیتان را منعکس می کند. به عبارت دیگر، آیا این فکر روح یعنی جان است یا فکر نفس؟ کدام یعنی من صاحب این افکار است؟ به عنوان مثال، نمیدانم. وقتی به خودتان میگویید نمیدانم، منظور شما واقعا همین است یا سعی میکنید بگویید فکر نمی کنم بدانم؟ یک دنیا تفاوت بین این 2 جمله است. لوئیس میگوید هر بار که میگویید نمیدانم، در را به روی خود درونی خود میبندید. اما زمانی که به خود میگویید من مشتاقم که بدانم، آغوش خود را به روی خرد درونی و حمایت از خود برترتان میگشایید. من آمادگی ندارم. وقتی از خود این جمله را میشنوید، صدای روح شماست یا صدای نفس شما. بیشتر ما وقتی میخواهیم دست به کار تازه‌ای بزنیم این صدا را میشنویم. مثلا ازدواج کردن، بچه دار شدن، ایجاد یک شغل، نوشتن یک کتاب یا یک سخنرانی عمومی. آیا واقعا درست است که شما آمادگی ندارید؟ اگر این گونه است از جایی کمک بگیرید، وگرنه به نفس خود بگویید آرام باشد و بگذارد روح شما مسیر را در پیش بگیرد. من خیلی پیرم. زندگیمان را با گفتن این جمله سپری می‌کنیم که من آمادگی ندارم و روزی میرسد که این جمله تغییر می‌کند. من آمادگی ندارم متوقف می‌شود و این فکر را شروع می‌کنیم. من خیلی پیرم. چه کسی این جمله را میگوید؟ روح شما چند سال دارد؟ آیا واقعا پیر هستید یا احساس بی‌ارزشی میکنید یا از چیزی میترسید یا نقطه چی؟ وقتی افکارتان را نگاه میکنید و قضاوت‌ها را متوقف میکنید، واقعیت را میبینید. نمیتوانم. لوئیس میگوید یک فکر تنها یک ایده است و شما یا با بصیرت روحتان در میابید یا با الگوهای مشروط نفس. یکی از فصل‌های مورد علاقه من در کتاب شفای زندگی این است: آیا حقیقت دارد؟ اگر این فصل را نخوانده اید، لطفاً این کار را بکنید. اگر خوانده اید، دوباره بخوانید. همه ترس‌های امتحان نشده تا زمانی که به آنها فکر کنید 100% حقیقت دارند. تمرین 10 نکته. من و لوئیس در شمال سندیگو مشغول صرف نهار هستیم. میز نهارمان مشرف به زمین بازی گلف توری پینز است.
که یکی از زیباترین زمین‌های ورزشی شهری در جهان به شمار می‌رود. این شهر در سال 2008 میزبان اوپن آمریکا بود. لوئیس می‌داند که من چقدر بازی گلف را دوست دارم و از اینکه اینجا هستم چقدر هیجان زدم. به او میگویم که تصمیم دارم به رایت تریسی نماینده هی هاوس پیشنهاد دهم که بازی سالانه قهرمانی هاوس را امسال در اینجا برگزار کند و لوئیس با لبخند میگوید هر چیزی امکان پذیر است. در تمام طول صبح درباره اینکه ذهن ما چگونه روی تجربه ما از جهان تاثیر میگذارد با هم صحبت کردیم. به لوئیس میگویم گلف بازی کاملا ذهنی است. او پاسخ میداد همه چیز این گونه است. من درباره مسابقات گلف در کرنوال انگلیس که اخیراً در آن بازی کرده بودم و عضو آن هستم برای لوئیس صحبت کردم. زمین ورزشی آن مانند توری پنیز در کرانه ساحل قرار دارد و هنگام وزش باد کنترل توپ و کنترل ذهن بسیار سخت است. در این مسابقات من با کسی بازی کردم که 120 بار پرتاب داشت و برای او 30 بار بیشتر از حد معمول بود. بازی او ضعیف شروع شد و در ادامه بدتر هم شد. من به او نگاه می کردم که چطور منتقد درونیش او را کنترل می کند. سرانجام نتوانست خودش را نگه دارد و در هر پرتاب با خودش صحبت می کرد و فریاد می زد من خیلی احمقم یا چیزی شبیه به این. لوئیس میگوید این یک عبارت تأکیدی است. ذهن او مانند یک زمین شنی بزرگ بود که نمیتوانست از اون بیرون بیاید. لوئیس مانند یک بازیکن حرفه‌ای گلف به نظر میرسد و ادامه داد اگر ندانی که چه جور ذهن را کنترل کنی نمیتوانی تجربیاتت در دنیا را عوض کنی. سپس بعد از ظهر من و لوئیس به صحبت خود درباره توانایی تغییر ذهنمان ادامه می‌دهیم. لوئیس میگوید من زندگی هیچ کس را تغییر نمیدهم. فقط تو هستی که میتوانی زندگیت را تغییر دهی. میپرسم پس کار شما چیست؟ من به مردم یاد میدهم که ذهن بسیار خلاق است و اینکه وقتی تو روش خود را در فکر کردن تغییر دهی این تغییر زندگی تو را تغییر خواهد داد. پس به مردم یاد میدهی چگونه فکر کنند؟ تا زمانی که کسی باشد که رابطه بین تجربیات بیرونی و افکار درونی شما را نشانتان دهد شما قربانی زندگی خواهید بود. آنها فکر میکنند که زندگی علیه آنهاست، در صورتی که جهان علیه ما نیست و حقیقت این است که همه ما دوست داشتنی هستیم و زندگی عاشق ماست. این آگاهی راه ما را به سوی بی‌نهایت امکان برای شدن باز می کند. ظهور هر امکان همیشه برای ما مهیاست. من به لوئیس میگویم که سخنرانی زنده او درباره امکان شدن یکی از برنامه‌های مورد علاقه من است. او در این سخنرانی میگوید تمام زندگی خود را صرف دیدن حقیقت در دیگران میکنم. حقیقت محض وجود آنها را میبینم. میدانم که نور خدا در آنها است و میتوانند خود را در آنها نمایان کنند. لوئیس درباره مثبت اندیشیدن صحبت نمی کند. در حقیقت فکر نمی کنم که تاکنون کلمه مثبت اندیشی را از لوئیس شنیده باشم. لوئیس اندیشه ها را مثبت یا منفی نمی بیند. افکار همیشه بی‌طرف هستند. این روش مدیریت افکار توست که مثبت یا منفی است. من از لوئیس میپرسم بنابراین ما واقعا چگونه ذهن خود را تغییر می دهیم؟ شما باید رابطه خود با ذهنتان را تغییر بدهید. میپرسم چگونه؟ با یادآوری این حقیقت که شما خود صاحب افکارتان هستید. میگویم صاحب فکر باش، نه خود فکر. این صاحب افکار است که دارای قدرت است، نه خود افکار. میگویم به قضاوت توجه کن اما قضاوت نباش. به خود انتقادی توجه کن اما بدترین انتقاد از خود نباش.
دوباره صحبت بازی گلف و حرف زدن همبازیم با خودش را پیش میکشم و فریاد نمیزند چه پرتاب احمقانه ای. فریاد میزند من خیلی احمقم. صحبت او با خودش تفسیری از بازی گلف او نبود، بلکه درباره خودش بود. او در افکارش گم شده بود. او با هر قضاوتی که به عنوان قاضی درباره خودش میکرد همزاد پنداری میکرد. همینطور با خود انتقادیش. او بدترین منتقد خودش شده بود. او دیگر نمیتوانست درست فکر کند. احتمالاً تشخیص نمیداد که منتقد درونی او هرگز برنده یک مسابقه گلف نبوده است. لوئیس خاطر نشان می کند افکار شما آینه رابطه شما با خودتان است. میگویم و یک فکر را میتوان تغییر داد؟ بله، زیرا شما صاحب افکار خود هستید. تغییر افکارمان را چگونه آغاز کنیم؟ لوئیس طوری که گویی پاسخ من باز است میگوید عبارات تأکیدی در مقابل آینه. میپرسم یک عبارت تأکیدی دقیقاً چیست؟ عبارت تأکیدی آغازی تازه است. میپرسم یک عبارت تأکیدی دقیقاً چیست؟ عبارت تأکیدی آغازی تازه است. لوئیس با استفاده از عبارات تأکیدی زندگیش را متحول کرد. او میگوید یاد گرفتم که هر فکری که به آن میاندیشید و هر فکری را که به زبان میآورید یک عبارت تأکیدی است. این عبارت تأکیدی تأکید میکنند که آنچه شما باور دارید درست است. بنابراین چگونگی تجربه شما از زندگی را تصدیق میکند. شکایت کردن یک عبارت تأکیدی سپاسگزاری یک عبارت تأکیدی است. هر اندیشه و هر کلمه چیزی را تصدیق می کند. تصمیم‌ها و کردارها نیز عبارت تأکیدی هستند. لباس‌هایی که برای پوشیدن انتخاب می کنید، غذایی که برای خوردن انتخاب می کنید و تمرینی که برای انجام دادن یا انجام ندادن انتخاب می کنید، همه زندگی شما را تصدیق می کنند. لوئیس در کتاب اندیشه‌های قلبی می‌نویسد لحظه‌ای که عبارات تأکیدی را می‌گویید از نقش یک قربانی خارج می‌شوید. دیگر درمانده و ناتوان نیستید. در حال تصدیق قدرت خودتان هستید. عبارت تأکیدی شما را از خواب روزانه ناآگاهی بیدار می‌کند. به شما کمک می‌کند که افکارتان را انتخاب کنید. به شما کمک می کند که باورهای محدود کننده قدیمی را رها کنید. به شما کمک می کند تا حضور بیشتری داشته باشید. به شما کمک می کند تا آینده خود را بسازید. لوئیس می گوید چیزی که شما امروز تأکید و تصدیق می کنید تجربه جدیدی از فردا را ترتیب می دهد. وقتی که با لوئیس هستید و با او وقت می گذرانید می بینید که لوئیس فقط به یک عبارت تأکیدی نمی اندیشد، بلکه به آنها زندگی می کند. او صرفاً صبح 10 دقیقه جملات تأکیدی را نمی گوید و سپس به روز خود ادامه دهد. او تمام طول روز را با عبارت تأکیدیش می گذراند. عبارت تأکیدی را در اطراف خانه‌اش قرار داده است تا کمک بیشتری به او بشود. عبارت تأکیدی مثل زندگی عاشق من است، روی آینه حمام همه چیز خوب است، روی کلید برق راهرو و تنها خدا پشت و پناه من است، روی دیوار آشپزخانه داخل اتومبیل او میتوان این عبارت را دید. من همه افراد زندگیم را متبرک میکنم و همه نیز مرا متبرک میکنند و در راستای خیر و صلاح من هستند. اکنون زمان آن رسیده که تمرین معنوی دوم زندگی عاشق توست را به شما معرفی کنم. آن را 10 نکته نامیدم. تمرین به این صورت است که یک عبارت تأکیدی را در طول روز تکرار کنید. پیشنهاد ما به شما این است که با عبارتی آغاز کنید که موضوع اصلی این کتاب است. توصیه می کنم که روز خود را با نگاه کردن به آینه و گفتن عبارت زندگی عاشق توست با صدای بلند شروع کنید. لطفاً این عبارت را دوباره تکرار کنید. برای تنوع می توانید از عبارات زیر استفاده کنید. امروز برای اینکه زندگی عاشق من باشد گشوده هستم. امروز میگذارم زندگی عاشق من باشد.
امروز به عشق زندگی به خودم پاسخ مثبت میدم. خوشحالم که زندگی عاشق من است. زندگی عاشق من است و من متبرک شده هستم. سپس از شما می‌خواهیم در جاهایی که در طول روز جلوی چشم شماست 10 نقطه تعیین کنید و روی آن برچسب بزنید. می توانید در اکثر فروشگاه‌های لوازم تحریر انواع برچسب‌های برگردان را پیدا کنید. می توانید به هر شکلی باشد، دایره، ستاره، قلب، فرشته کوچک، صورتک خندان، این برچسب‌ها را روی آینه، کتری یخچال، داشبورد یا فرمان اتومبیل، کیف و پول و مانیتور کامپیوتر و هر جایی که جلوی چشمتان هست بچسبانید. هر بار که یکی از 10 برچسب خود را می‌بینید، آگاهانه تأکید کنید که زندگی عاشق من است. توصیه می‌کنیم که این تمرین را به مدت 7 روز ادامه دهید. لوئیس میگوید صبور باشید. این گونه نبوده که من 3 بار با عبارت تأکیدی را گفتن به لوئیس امروز تبدیل شوم و سپس مؤسسه هی هاوس را تشکیل دهم. طبیعی است که در آغاز کار با کمی مقاومت روبرو می‌شوید. افکار و احساساتی که باور زندگی مرا دوست ندارد را منعکس می‌کنند. به خاطر داشته باشید که این عبارت تأکیدی آغازی تازه است. اندیشه شما را به این حقیقت بنیادی که من دوست داشتنی هستم همراستا می‌سازد. به احتمال زیاد سازگاری با آن مدتی طول می‌کشد. آن را رها نکنید. درست مثل تمرین با آینه. عبارات تأکیدی هم به صورت تئوری کارساز نیستند. در عمل کارساز خواهند شد. پایان فصل دوم.